هیچ وقت فکر نمی کردم خونمون یه روزی تبدیل بشه به پناهگاه. نه برای پول، نه برای آسایش، نه حتی برای ترس کمتر. فقط برای زنده موندن. اون شبایی که صدای آژیر از پنجره می اومد، من فقط یه دختر نبودم. من یه زن بودم با یه مادر پیر، یه گربه کوچولو و یه دنیا تاریکی دور و برم. اگه فکر میکنی از سختی نمیتونی جون سالم به در ببری، بیا تا برات بگم تو دل ترس چجوری زنده موندم. من لیلا هستم، 39 سالمه. تو محله جیهون تهران به دنیا اومدم. هنوزم تو همون خونه قدیمیمون زندگی میکنیم. طبقه دوم یه ساختمون 4 طبقه، یه خونه 2 خوابه کوچیک که بوی نون تازه مامانم همیشه توش میموند، یا بهتره بگم میمونه. زندگیمون همیشه ساده بود ولی قشنگ. الان سال هاست که همه چی فرق کرده. از وقتی بابام فوت کرد دیگه همه چی افتاد رو دوش من. مامانم بعد از اون اتفاق یه مدت آروم بود، اما چند سال پیش سکته کرد و دیگه نتونست راه بره. من موندم و اون. از اون موقع شدم دختر، مادر، پرستار، نوناور، همه چی. نه خواهری، نه برادری، نه حتی یکی که بگه لیلا خسته ای یه لیوان آب برات بیارم. شوهر نکردم، یعنی موقعیتشم بود، ولی دلم نمی اومد مامانمو تنها بذارم. یه گربه سفید دارم به اسم آجی. از وقتی بچه گربه بود زیر بارون پیداش کردم. با هم زندگی میکنه. شد همدردم. تو تاریک ترین شبها با صدای خورخور آرومش میخوابیدم. اونم یه جوری برام عزیزه که انگار یه تیکه از دلم شده. من خیاطم. تو خونه خیاطی میکنم. با یه چرخ خیاطی قدیمی لباس میدوزم. شال، مانتو و بعضی وقتا لباس مجلسی. پولش زیاد نیست ولی زندگیمونو میچرخونه. خرج داروی مادرم و یه لقمه نون رو در میارم. نه مسافرتی، نه خریدی، نه تفریحی. هیچ وقت شکایتی نکردم. فقط زنده بودم. فقط مراقب مامانم بودم تا اینکه اون 12 روز رسید. صبح اون روز توی اخبار تلویزیون اعلام کردند که ساکنین پایتخت هرچه سریعتر شهر رو ترک کنین. برق از سرم پرید. نگاهم به مامانم بود. دراز کشیده بود رو تخت. مثل همیشه چشماش پر از نگرانی بود. پرسید ما کجا باید بریم لیلا؟ گفتم نمیدونم. همسایه ها یکی یکی رفتند. صدای چرخ چمدونا تو راه پله پیچیده بود. خانم علیپور با بچه هاش سوار پراید شوهرش شدن. گفتن میرن قم. آقای صادقی گفت میریم روستا پیش خالم. حتی پسر همسایمون که همیشه میگفت تهران امن ترین جای دنیاست رفت شمال. اما من پول نداشتم، ماشین نداشتم، فامیلی نداشتم. کجا برم؟ نه خواهری، نه برادری، نه فامیلی که بتونم برم خونشون. کجا میتونستم برم؟ با یه مادر که نمیتونه راه بره، با یه گربه خونگی که از ماشین میترسه. کرایه تاکسی بین شهری هم سر به فلک میکشید. خرج دوا و خونه رو با زور میدادم. پس انداز نداشتم، باید میموندم. شب اول صدای ترسناکی اومد. صدایی که از جات ناخواسته بلند می شدی و به سمت پنجره می رفتی. مامانم گفت
نترس مادر، فقط صداشه. ولی من دیدم پنجرمون لرزید. دیدم آجی پرید زیر تخت و چشم ازم بر نداشت. منم اشکامو خوردم. به مامانم گفتم شما هم نترسید، چیزی نیست. ولی بود، خیلی چیزا بود. شب دوم برق رفت. باید با چراغ قوه غذا رو گرم می کردم. با هر صدای مهیبی دست مامانم رو می گرفتم و محکم فشار می دادم. یه بار دیدم گریش گرفت و گفت من باعث شدم اینجا بمونی. گفتم نه مامان، تو تنها دلیل زنده موندن منی. شبها شهر تاریک تاریک بود. همه پنجره ها خاموش. فقط صدای نفس مامانم، صدای گربم و یه دنیا سکوت. روز پنجم آب قطع شد. از پشت بوم با یه ظرف آب بارون اومدم که صورت مامانم رو بشورم. آجی کنار پام راه میرفت. انگار اونا بیشتر از من قوی بودند. هیچ صدایی از همسایه ها نمی اومد. همه رفته بودند. یه شب با یه صدای بلند شیشه پنجره ترک خورد. همون لحظه قلبم ریخت. آجی فرار کرد دوباره زیر تخت. من فقط زانو زدم کنار مامانم و دستشو گرفتم. بهش گفتم زنده میمونیم مامان. من نمیذارم تو این خونه چیزی بهت بشه. روزها همینجوری با دلهوره اون صداها میگذشت. روز 12 صداها قطع شد. تلویزیون آتش بس اعلام کرد. در ساختمونمون رو باز کردم. دیدم خانم علیپور با بچه هاش برگشته. چند تا ماشین تو کوچه وایستاده بودن. مردم با چمدون داشتن می اومدن خونه هاشون. من هیچ جا نرفته بودم. من توی تاریکی موندم با یه مادر که فقط با نگام آروم می گرفت و یه گربه سفید که هر شب رو سینم می خوابید تا اضطرابمو کم کنه. اون شب نشستم روی زمین. سرم رو گذاشتم روی پای مامانم و فقط گفتم ما زنده موندیم. دیگه مهم نیست چی شده. مهم اینه که هنوز داریم نفس میکشیم. گاهی زندگی نمیپرسه که آماده ای یا نه. فقط میاد سراغت با تموم تاریکی‌هاش. ولی بدون، حتی تو دل سیاهی، اگه امید داشته باشی و آدمای درست کنارت باشن، میتونی زنده بمونی. اگه صدای منو شنیدی و این داستانو تا آخر گوش کردی، یادت نره سابسکرایب کنی تا صدای دیگه‌ای مثل من که تو سکوت، تو تنهایی دارن با زندگیشون دست و پنجه نرم میکنن شنیده بشن. این فقط صدای من نبود. صدای هزاران زن مثل من بود. ممنون که گوش کردی.